سینمای بیار واقعیت مجازی بیارگی معمول بازی مختلف
من 20 سالم میتونستم بگیرم. آقا نمیتونه چیزی یکیشون از اونم گنده‌تره.
آره مامان تو میخواد چیکار؟ مامان دیگه هم چیزی صلاحه دیگه. یادا میترا سر من عاشق پسره. نصفشون برای نصفشون برای. Orada çabas geldi. خودم صندلی رو بکن Yerde parça.